بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همانطوری که ملاحظه می‌فرمایید با برنامه حقوق زن در اسلام در خدمتان می باشم. در این برنامه که به حقوق زنان در اسلام اختصاص داده شده است، به موضوعات مختلفی پرداخته می شود. در نهایت به اینجا رسیدیم که در مورد یک بحث بسیار مهم و جدلی، یک بحث بسیار مهمی که در واقع از دیدگاه قرآن کریم و سنت پاک نبوی این قضیه ختم شده است و در مورد این مسئله به وفور آیاتی کریمه در قرآن کریم و روایت‌های صحیح در سنت نبوی پیدا می شود. اما همان گونه که در نشست‌های گذشته اشاره داشتم، دشمنان دیرینه قرآن و سنت همواره در صدد این می باشند بر این که شبهاتی بر قوانین اسلام، اون قوانینی که در قرآن و سنت بیان شدند، وارد کنند برای ایجاد شبهه در اذهان مسلمانان و به ویژه جوانان مسلمان و علی الخصوص از قشر زنان به صدد یک سری شبهاتی رو می آورند تا اینکه بتوانند به نقشه شوم خودشان برسند. بحثی که در نشست گذشته و ما قبل اون به اون اشاره داشتم این است که بحث گواهی در دین مبین اسلام، یکی از شبهاتی که مطرح می شود بر این که چرا در اسلام بحث شهادت در واقع یک بحثی است که شهادت و گواهی یک مرد دو برابر شهادت و گواهی یک زن می باشند. در دو نشست گذشته تا حدودی به این مسئله اشاره داشتیم، اما قبل از اینکه وارد اصل مبحث شویم لازم می‌دانم بر این که در مورد خود کلمه شهادت و گواهی در قرآن کریم بحثی داشته باشیم، در مورد خود کلمه همان شهادت یا گواهی در سنت پاک نبوی هم در واقع مسائلی داشته باشیم تا اینکه در وهله اول این بحث به اشباع برسانیم. در وهله اول این مبحث که مبحث مهمی می باشد، مبحث همان شهادت یا گواهی در اسلام، در ابتدا اون را بفهمانیم و بفهمیم بر این که بحث شهادت چگونه مبحثی است. آیا گواهی دادن در اسلام امتیاز است، افتخار است، و یا اینکه برعکس یک مسئولیتی می باشد، مسئولیتی که هم مسئولیت دنیوی همراه دارد و هم مسئولیت اخروی، بر اینکه در مورد این شهادت در این دنیا حقوقی بر اون مترتب می شود، چنانکه یک شخصی بیاید و یک گواهی به ناحقی بدهد، این است که یک حق ثابتی، حق مسلمی، حق در واقع مظلومی پایمال می شود. خب این در حد خودش گناه بسیار بزرگی است و فردای روز قیامت بایستی این انسانی که به ناحق و به زور و یا به بی‌عدالتی و یا از روی در واقع چشم داشته مادی و یا از روی هوا هوس و غیره چنان که به ناحق گواهی داده است، فردای روز قیامت مسائلی می شود. پس توجه بفرمایید که
خود اصل موضوع شهادت یک بحث برانگیزی است، یک بحثی است که امتیاز نیست بلکه مسئولیت همراه دارد. یعنی این شخصی که گواهی میدهد مسئولیت به عهده میگیرد. و اینجاست که در ابتدا بیاییم و ببینیم که الله واحد عز و جل در مورد همین بحث گواهی چه آیاتی نازل فرمودند. گواهی از دیدگاه قرآن کریم چه جایگاهی دارد و الله واحد عز و جل در آیات مکرری پیامبر خودش علیه السلام در مورد خطاب قرار میدهد و در مورد گواهی با او سخن میفرمایند. بعد الله ذوالجلال در مورد خودش و اثبات حقانیت خودش و وحدانیت خودش گواهی میدهد، در مورد پیامبرش، در مورد قرآن کریم، در مورد پیامبران، در مورد فرشتگان، در مورد مؤمنان و غیره. پس در ابتدا با این آیه کریمه اشاره کنیم و شروع کنیم. الله واحد عز و جل میفرمایند که قل ای شیء اکبر شهاده قل الله شهید بینی و بینکم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. در اینجا الله واحد عز و جل پیامبرش را مورد خطاب قرار میدهد، راهنمایی و ارشاد میفرمایند که چگونه در واقع در باب مناظره و گفتگو با مشرکین قریش عمل کند، چگونه در واقع در مورد اونها اتمام حجتی داشته باشد. الله ذوالجلال میفرماید قل ای شیء اکبر شهاده قل الله شهید بینی و بینکم. اینجاست که الله ذوالجلال به پیغمبرش علیه الصلاة و السلام میفرمایند که به مشرکین بگو، این مشرکین، این قوم، این ملتی که تو ای محمد برای اونها در واقع برای راهنمایی و هدایت و ارشاد اونها فرستاده شده ای، حال که رسالتت انکار میکنند، تو را قبول ندارند، به اونها بگو که قل الله شهید بینی و بینکم، به اونها بگو که بین من و شما خدایی هست که گواهی میدهد. و اینجاست که قل الله شهید بینی و بینکم و اوحی الی هذا القرآن لانذرکم به. اینجاست که به اونها میگوید که میفرمایند که این قرآن به عنوان یک قانون الله ذوالجلال بر من نازل فرموده، حال این قرآن حجتی است بین من و شماست و با همین قرآن و با استناد به همین قرآن کریم در واقع شما را راهنمایی و ارشاد میکنم. این فیصله مهمی است که بین من و شما وجود دارد، همین کتاب آسمانی است. لانذرکم به و من بلغ ائنکم لتشهدون ان مع الله آلهة اخرى. حال الله ذوالجلال به پیامبرش میفرمایند که به اونها بگو که آیا شما گواهی میدهید که همراه الله ذوالجلال، همراه خالقتان، آفریدگار شماست، کسی که شما را آفریده، رزق و روزی به شما میدهد، شما را از عدم و نیستی به وجود آورده است، آیا شما گواهی میدهید و شهادتی میدهید که همراه این اله حق آلهه دیگری وجود دارند؟ آیا گواهی میدهید که همراه این خدای یکتا خدایان متعددی هم وجود دارند؟ چرا که در همون جامعه‌ای که پیامبر بزرگوار اسلام علیه السلام مبعوث شدند، در اونجا قریش خدایان متعددی داشتند.
اونها را مورد تعظیم و پرستش قرار میدادند. حاجتشان، راز و نیازشان با اونها بود. نیازشان از اون بت‌ها میخواستند، هرچند که اعتراف میکردند که ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض لیقولن الله. سبحان الله. زمانی که از اونها سوالی میشود خب این آسمان ها و زمین ها چه کسی آفریده؟ نمیگویند که خدایان ما این آسمان ها و زمین ها آفرید. و حتی در مورد خلقت خودشان این انکار نمی کنند، نمیگویند که این آلهه ما را به وجود آوردند. اعتراف می کنند و اذعان می کنند که خالق ما، رازق ما خدا می باشد. اما در واقع زمانی که بحث پرستش می شود، بحث استغاثه پیش میاد، بحث راز و نیاز پیش میاد، بحث پرستش و عبادت پیش میاد، اینجاست که برای اون خدایی که اقرار میکنند که رازقشان میباشند، خالقشان میباشند، اما برای او شریکی قائل میشوند. و اینجاست که این آلهه متعدد، این خدایان متعدد برای اون اله واحد چه شریک قرار میدهند و این آلهه را به عنوان واسطه و وسیله خودشون قرار میدهند و میگویند که اینها به اون خالق، به اون رازق نزدیکترند، پاکترند و اینها ما را به اون وصل میکنند. در واقع به الله ذوالجلال شرک می‌ورزند. حال بعد الله ذوالجلال به پیغمبرش میفرمایند که به اونها چنین بگو که آیا شما گواهی میدهید ائنکم لتشهدون ان مع الله آلهة اخرى قل لا اشهد. اونها را مورد خطاب قرار بده، به اونها بگو که آیا شما گواهی میدهید که این خدایان متعدد اینها میتوانند در مقابل و یا در کنار اون اله واحد قرار داد؟ آیا اونها را پرستش میکنید و الی آخره؟ اینجاست که به اونها بگو قل لا اشهد، بگو که من به هیچ وجه چنین گواهی نمیدهم و چنین اعتقادی ندارم. من گواهی نمیدهم که این خدایان متعدد هم میتوانند مورد پرستش قرار بگیرند، بلکه من گواهی میدهم، شهادت میدهم که ذات باری تعالی لا اله الا الله، همان گونه که خود الله واحد عز وجل میفرمایند لا اله الا انا فاعبدون. پس اینجاست که و اولین پیغام پیامبر علیه الصلاة و السلام این است که قولوا لا اله الا الله تفلحوا. اگر شما بخواهید رستگار شوید بگویید که نیست معبودی به حق جز الله. یعنی چه؟ یعنی این که این آلهه شما، خدایان شما، اینها از دیدگاه شما معبود هستند ولی معبود به حقی نیستند. معبود به حق چه کسی است؟ معبود به حق اون کسی است که من گواهی میدهم که هیچ الهی غیر از اون نیست، اون اله حق می باشد. قل لا اشهد قل انما هو اله واحد، بگو که اون اله واحدی است، اون خدا یکتایی است. اله واحد و اننی بریء مما تشركون. و بدانید پس این خدایان متعددی که برای خودتان قرار داده اید و اونها را پرستش می کنید، با اونها راز و نیاز می کنید، من از این خدایان متعدد شما اعلام بیزاری می کنم، اعلام براءت می کنم. قل انی بریء مما تشركون. اینجاست که و اننی بریء مما تشركون.
پس من از اون چی که شما چند خدایی برای خودتان قرار داده اید در کنار اون اله واحد حق، من از شما اعلام بیزاری میکنم و به هیچ وجه چنین گواهی نمیدهم که کار شما، عقیده شما و منهج شما درست است. پس توجه بفرمایید در این آیه کریمه الله ذوالجلال در مورد گواهی سخن میفرماید و اینجاست که به پیغمبرش راهنمایی و ارشاد میفرمایند که چگونه با مشرکین قریش وارد گفتگو و مجادله شود، با اعلام حجت و برهان اونها را در واقع ساکت و خاموش میکند. در آیه دیگری داریم در سوره نساء آیه 166 باز هم بحث شهادت و گواهی بیان می شود. الله ذوالجلال در اینجا می فرمایند لكن الله يشهد بما انزل اليك انزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. باز هم الله ذوالجلال این آیه بر پیغمبرش علیه السلام نازل می فرمایند. اونجاست که مشرکین قریش، معاندین قریش و از روی دشمنی با پیامبر علیه السلام دعوت و رسالت پیامبر نمیپذیرند، بلکه به دشمنی و قیل و قال و لجاجت و آزار و اذیت‌های روحی، روانی و فیزیکی وارد میشوند و وارد عمل میشوند. و اینجاست که الله ذوالجلال میفرمایند که لكن الله يشهد بما انزل الیک. الله ذوالجلال، اون کسی که قرآن نازل فرموده، گواهی میدهد که این قرآن اون را بر تو نازل کرده. حال اگرچه مشرکین قریش که دشمنان تو باشند به این اعتراف نکنند، لیکن آفریدگار جهان گواهی میدهد. لكن الله يشهد بما انزل الیک انزله بعلمه. این خدای عزوجل این قرآن را بر تو نازل فرموده. والملائکة یشهدون، و باز هم فرشتگان گواهی میدهند که این قرآن از جانب الله نازل شده، نه اینکه تو ای پیامبر اون را تألیف کردی و یا نوشته ای. و کفی بالله شهیدا، و کافی است برای تو ای محمد که الله ذوالجلال آفریدگار عالم این گواهی بدهد که این قرآنی که الان در دست توست از طرف الله نازل شده است. پس توجه بفرمایید که بحث شهادت بحث بسیار وسیع و مهمی است و ان شاء الله تعالی باز هم در نشست آینده به بحث آیات در مورد شهادت و گواهی ادامه خواهیم داد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.